دوستا و قومای گل سلام. منیزی ویدیو کستا ما چپتری دای کتابی جنرال موسا کستا در خدمتتون پیش کنم. البته پوره چپتر نه چرا که چپتر کستا کافی لنگتی است. نامی چپتر کستا یا تایتلی چپتر کستا قیامتی صغرا است. دیگه منیزی خاطر منیزی چپتر شما میگن که جنرال موسا کستا کم چیزیش کستا امو بیانیش کستا کم امو اسپیچ شما ترک مردمان تقریر نمونه من تقریر بعد اوقات آدم کم جذباتی مشی و کم جذباتی کستا گبا میزنی منیزی چپتر یعنی متمابرش پیش کنم شما خودتون چون محسوس کنین که بعض اکسپیرش کستا جنرال موسا کستا کمی در ایموشنل موشه و امو طرزی لکایی که کده امو طرزی بیان که کده کم امزو تقریر والا یا امزو اسپیچ تایپ کسته من ایزو کسته مشم. به هر حال نام ترکی گفتم چپتر کسته کم دراز است هم خاطر ما شاید ایره منی 2 یا 3 قسط یا شاید هم زیادتر کسته گیر کسته و موتی کده بیان کنم تاکه کافی لنگتی نشنه. خب موری طرفی خودی چپتر کسته جنرال موسا چپتر ای در شروع منه مگه در نظر از ما فسادات نسلی فسادات کسته و اموتر کسته کمیونیتی ها کی منی هزنا که فسادات شده مطلب نسلی فسادات یا کمیونیتی ولکن جی فسادات کی گبزور کسته مزنه مطلب شسته منی مسلمان و هندوا و سیکا کسته چرکی هندوا و سیکا یک طرف داد مسلمان کسته یک طرف داد و تیم که هندوستان کسته میخواست کسته تقسیم شده دیگه جنرال موسا مگه در نظر از ما و فساداتی که شده دی نسلی فسادات و میتر انتر کمیونل والا که فسادات شده چای که پیش از تقسیم و فورا بعد از تقسیم در اگست 1947 که شده در تاریخ انسانی کسته مگه گو همانند یا گو نظیر کسته نداره دیگه مگه این تقسیم کسته باعثی کشتاری بسیاری ظالمانه و متر کسته خروج و بیجای شدوی میلیون ها انسان ها کسته ونیزی شد دیگه مگه این فسادات و میتر مهاجرین که آمده یا پناه گزینایی که میماده کسته برای ملک از مو مطلب از اینج که ملک از مو مطلب پاکستان است چه پاکستان تازه جور شد مگه برای ملک از مو کسته بسیار زیاد مشکلات پیدا کرد چرکی این پناه گزینایی که در پاکستان آمده اونا کسته باید آبادکاری از نام شد و مردمایی که پاکستان را کسته ایله مقدمه تر کسته که از ایندیا کسته مسلمان ها ایله که در طرف پاکستان مواد بزرگ پاکستان کسته سیکا و هندوا کسته پاکستان را ایله که در اونا طرفی ایندیا مرافت دیگه نه صرف کسته مسلمان پناه گزینا که از هندوستان مواد باید اونا کسته چیزی از نام شد آبادکاری از نام شد بلکه مردمایی که از اینجا پاکستان را ایله که در مرافت باید اونا کسته تحفظ دادم شد در هندوستان مگه اغوا و زنا بالجبر خاتنو کسته بسیار در بیدردی کسته در آمو شد و مشرقی پنجاب که اینجی فورسیز حکومتی بوده بلکه فورسیز حکومتی هم کسته منیزی قتل عام مسلمان ها کسته حصه میگره بس مگه مسلمان ها کسته خبر نبود اینا مطلب که خبری امزی موشه که نال هندوستان در تقسیم موشه دیگه مگه اینجی هندوا و سیکا کسته تیاری میگره برای قتل عام کسته و مسلمان هم گچر که از این تیاری قتل عام کسته خبر نداشتن همزو خاطر کسته اونا بسیار زیاد نقصان بالنه بس جنرال موسا اینجی مگه ما در خیال نمونم که صحیح تعدادی آدمایی که منیزی کسته کشته و بیجای کسته شدن تعداد از کسته سی تعداد کسته معلوم شده یا در آینده معلوم خواهد شد البته مگه اندازه زده موشه که قریب 1 میلیون انسان کسته کشته موشه و قریب 8 تا 10 میلیون انسان کسته از آبایی جایخ کسته از اینجا به خانمان موشه از بعد کسته جنرال موسا کسته کم درباره تعییناتی از خودم گم که در دوران تعییناتی از ما در عنوان سینیر جنرال استاف آفیسر کسته در لاهور هدکوارترز کسته از بعد کسته از سپتامبر تا آخر دسامبر 1947 مطلب در لاهور هدکوارترز که بوده از سپتامبر تا آخر دسامبر 1947 بوده و از بعد کسته در عنوان بریگیدیر کماندر کسته در سیالکوت تا جولای 1948 رکسته یعنی تا دیگه سال رکسته کپش میزنه مگه ما قد از این تحولات کلان
کسته یعنی مطلب می تحولاتی که مطلب پاکستان و هندوستان در کسته تقسیم شد که مگور ما نامشر قیامتی صغرا دادم بسیار زیاد درگیر بودم مطلب منیزی کسته و اینوالو بوده مقدسی دوران که مطلب در تقسیم هند کسته در جاری بود بس منیزی کتاب کسته ما بسیار زیاد کسته مختصرا کسته یادداشت های خوره کسته مطلب یادهای از خود خوره قد نسل هایی که بعد از 1947 اونا کسته پیدا میشه و ماین قد از نا کسته شعر نمطلب یادداشت های مطلب قد نسل آینده کسته در غزنا شعر نم تا که اونا کم سی کمی ترسناک واقعا را کسته اونا خبر باشن که در وقتی پاکستان کسته پیش آمد و اونا کسته تاریخ قومی خوره از صحیح نظر کسته خبر شونه همطور که ما شما گفتم که بعض اوقات جنرال موسی کسته کم اسپیچ ولا کسته بیانیه میگره دیگه بعض اوقات کسته کم ایموشنال میشه مطلب نشون میده که قد پاکستان کسته بسیار زیاد چیزا داشته چرکی منی سی گرفته پارت گرفته در مطلب واقعی ولی کسته یقین داشته و کم هم در چیزا کسته زیاد داشته جذباتی تعلق کسته زیاد داشته از وقت میگم ما محسوس منم که اونا هر چقدر مطلب اونا مطلب شینجی نسل آینده ما محسوس منم که اونا هر چقدر که زیاد درباره پیدایش سرزمینی از مو خبر شونه سرزمین از مو مطلب شینجی پاکستان را مقصد چیز هست جنرال موسی است تا که اونا را اندازه شونه که مو چقدر کلان قیمت کسته برای پیدایش از این ملک کسته ادا کردی مگه بعد از خواندوی بیانات سیاستدانای خو و همونطور توخکدوی اینتروهای بعض از دانشورای خو که در منی پیشنه چند سال امی مطلب درباره کتاب مگه دوان که کتاب لیکه که در تمزید دوران را مگه تمزید دوران که ما در کتاب لیکن چند سال پیش که مطلب اینا سیاستدانای خو و همونطور دانشورا که مطلب دبلی تی وی و مادن اونا کسته درباره تحریک پاکستان کسته کبار میزنه مگه وقتی که ما مطلب انتروایز نار کسته گوش منم مگه ما کم درباره سیاسی حصه تحریک پاکستان کسته زیاد یاد گرفتم لیکن نظراتی از این دانشورا و این سیاستدانا کسته صرف محدود دزو تلاشه است که در زیر رهبری قائد اعظم کسته شده بود لیکن هیچ کدام از نه کسته درباره عمل درآمدی تقسیم هند کسته نگفتن یعنی پروسس که مطلب انډیا پاکستان کسته دو ملک جوړم که درباره از نه کسته دانشورا و سیاستدانا کسته گپ نمیزنه که منی از این دوران کسته یعنی دوران تقسیم هند کسته بسیار زیاد گروه های انسانی به گناه کسته در بدترین حالات کسته که در این ملک آمده مگه یادداشت های از ما کسته صرف درباره مشکلات مردم های است که اونا از مشرقی پنجاب از پانیپت و از دهلی آمدن دیگه مگمزو خاطر کسته اندازی از ما ای است که اگرچه چیزا کسته و متر کسته مطلب نه صرف درباره مشکلات از این پناهگون زینام که مطلب اون از مشرقی پنجاب پانیپت و دهلی آمدن چرکی و ایریا بوده که جنرال موسی کسته قدسنا کسته کلوز کار کرده دینوان پوستیان کسته و زموتر مگه اندازی از خود خورم منیزی چپتر کسته بیان نه که مطلب انډیا مطلب چی رنگ اراده داشت درباره پاکستان در زمان که مطلب شده و همونطور کسته درباره جنگ کشمیر هم کسته مگه که شروعات هم که مطلب انډیا پاکستان تقسیم شد جنگ کشمیر کسته فوراً بعد کسته شروع شد اگرچه ما هم درباره شروعات جنگ کشمیر و رول که مردم و انتظامیه و دلیر فوج کسته دزی سخت آلا داشته اونا هم کسته مختصر منیزی چپتر کسته بیان نه مطلب یمی اکسپکتر کسته بیان نه مطلب سه اکسپکتر اینجا بیان نه منیزی چپتر ما میخوام دوباره رپیت کنم تا که مطلب کم کلیر باشه یکی مطلب مشکلات از پناهگزینا که آمدد و دوم کسته که مطلب ایندیا مطلب چی رنگ اراده ها داشتن و سیومی است که مطلب اینجی مردم انتظامیه و فوج کسته مطلب چطور در منه وقت که کشمیر جنگ شروع شد اینا مطلب چی کردار اونجا ادا کرده خب مگه یک کلان حصی مسلمان مهاجرین کسته علاوه از این ایریا که مطلب جنرال موسی بیان کردن یعنی مطلب از مشرقی پنجاب دهلی و پانیپت کسته یک بلوک مردم کسته از دیگر حصای پاکستان کسته هم از دیگر حصای هندوستان کسته اونا مهاجرت کردن و اونا مختلف ایریا کسته یعنی او زمان چرکی بنگلادیش هم حصه پاکستان و دیگه اونا یک بلوک مردم او طرف مهاجرت کرد پس یک بلوک
در دیگه ایریای پاکستان کست اونا مهاجرت نه مگما کست درباره از زیاد خبر نیم. البته مطلب اندازه میزنم که مشکلات از نام کست امیق از مشکلات بوده که از این مردم که جنرال موسی میگن مگم مثل از ناوری بود مگم در حیث یک شخصی که مطمئن کاروانهای مهاجرین روش کردم که اونا لوٹمار شدن منیز کست زخمی بودن یک بلوک کست قافله کست فول توتالی از بین برداشتن مگا وقتی که مطمئن در عنوان یک شخصی که تمام از این چیزا روش کردم در خیال از ما ای است که بنیادای از این ریاست کست بله قربانیای امزی مردم کست اشتشتمی مردمانی که پناهگزین جور شده مهاجرت کرده که اونا فیصله کردن که به جای شونن کشته شونن لیکن برای یک ملک که برای مسلمانان کسته یکو قسم مصالحه یا سازش کسته نکنه بس جنرال موسی ایر موگه که ما از این سوچ کسته از این فکر کسته در خود کسته میلرزم که اگر این مردم در فیصله خو مطلب ترس مخوردن و کنار کشی مکدن که مطلب نه ترس مخوردن که دیساید مکدن پاکستان جور نشنه چیکار میشد نمزی خاطر کست حصه از این مردم برای آزادی از این ملک باید کست در تاریخ نوشته شنه و مردم تا سالهای آینده از دلیری از این مردم کست دلیری از این مردم کست سلام پیش کنم در گفتم جنرال موسی بعض اوقات کست ایموشنل مشه و روایت از او کست کم اسپیچ ولا استایل کست مشه بزمو تر کست مردمای انصار کست انصار مطلب لوکل مردمایی که مهاجر نشده دمی 4 صوبه پاکستان کسته میشنه و در بنگلادش کسته اونا زبان میشست و اونا کسته در تمام ازی در انصار در تمامی حصه ملک کسته مهاجرین را قد جذبه وطن دوستی و قد جرأت کسته اونا خوش آمدید گفتن و قد همکاری از این مردم کسته انتظامیت نیست که میلیون ها مردمی به جای شده را جای به جای کنن و مسائل از نار کسته حل کنن و باید این مردم های انصار هم کسته قدردانی شدن. در شروعاتی اگست 1947 کسته از دیناپور کسته جنرال موسی رخصت میشه و در اونج کسته یعنی در دیناپور کسته و زمان او در عنوان کوارتر ماستر جنرال و اسیستنت ادجوتنت کسته و زمان تعیینات شده ده. دیگه وقتی که از دیناپور رخصت میشه و طرفی راولپنڈی مایا و در راولپنڈی هم کسته رامو مشابه پوست میتر که مطلب در دیناپور را پوستی کوارتر جنرال ماستر کسته و اسیستنت ادجوتنت داشتد راولپنڈی هم کسته سیم پوزیشن کسته داشتد و دایی راولپنڈی زمان کسته یگو سیک آفیسر کسته بوده که مطلب این پوزیشن داشته و سیک آفیسر چرکی دو تقسیم شده دور هندوستان رینه بز این چیزر کسته از هندوستان میخواه چند مسار کسته در راولپنڈی در جایزو کسته تعیینات کنه مگایی تبدیلیا کسته بعد از این سیاسی فیصله گرفته شد که هندوستان کسته باید دوی سه کسته تقسیم شده به جنرال موسی مگایی کسته خوشحال ترین دوری زندگی از ما بود بس مگه تقسیم هند کسته بسیار کلان نفسیاتی اثرات کسته ولی از ما داشت و شاید کسته مثلی از ما وری دیگه هم کسته از این واقع کسته متاثر شده بودن دیگه مگه تاو زمان را یعنی مطلب تا پیش از که مطلب تبالی هندوستان کسته تقسیم نشد مگه تاو زمان را کسته جنرال موسی گفت ما کسته کوشش میکردم برای زی کریری که انتخاب کردم برای زی پیشه که انتخاب کردم منی زی پیشه کسته کامیاب شدم لیکن محسوس میکردم که زندگی از ما کسته مثل یک مرسنری باشه یک لایف مرسنری داشته باشه یک جنگجو برای کرایه کسته که مور مرسنری در انگلیسی مرسنری میگم موج کسته در فارسی میگم جنگجو برای کرایه فوجی برای کرایه کسته جنرال موسی گفت تا که مطلب هندوستان تقسیم نشد تا که مطلب پاکستان آزاد نشد وقتی که مطلب پارتی چیزا بود تر محسوس میکرد که یک لایفی مرسنری کسته داشته باشه فوجی برای کرایه لیکن مگه وقتی که در اگست 1947 ما پاکستان آرمی رو جوین کردم بله گرایش و نگرش کسته مطلب بله ایتیچود بله سوچ کسته بسیار کلان تبدیلی آمد دیگه از لحاظ پروفشنلی هم کستم قبل طرز نگاهی ما کس بسیار کلان تبدیلی آمد ما خود کست منبری زمینی فوجی یک آزاد ملک کست خیال میکردم و خود کست شهری یک آزاد ملک کست خیال میکردم دمزی حیثیت خود کست ما بسیار زیاد کست فخر میکردم که هیچ وقت
و مگه هیچ وقت برای در عنوان یک فوجی که ما برای بهتری از این ملک هر کار میتونستم هیچ وقت کسته برای زو کسته ما برای خود یک قطره کسته شک نکردم. بزرگ مگه یک قسم روح پرور مطابق یک انسپایرینگ ولا خیالات کسته انسان را مدد منه که او کسته بسیار زیاد سخت کنه، سخت کار کنه، سخت کنه بخشش باشه بسیار کسته زیاد مهنت کنه، بسیار زیاد سخت کار کنه تاکه ملک را جور کنه، خاص طور پر اورم کسته تو یک فوجی کسته. از بعد کسته کم دوباره سفر کسته باز مگه در امی که مطلب از طرف ایندیا کسته در او طرف راولپنڈی که میماده در مغول سرای ریلوی جنکشن کسته دیگو ریلوی جنکشن در نام مغول سرای. در مغول سرای ریلوی جنکشن کسته یک دنه هندو که مطلب یک دنه گاندی کیپ پشتت مطلب هم در که مو چیزا داره قاید اعظم که نشانش قرقولی هسته و زمو تر کسته اونا گو دنه سفید ټوپی کسته د مزوی سټایل کسته مو شکل اونا گاندی کیپ کسته گو مطلب گو دنه هندو کسته گاندی کیپ د سر شبت و او کسته ما د منیم زو کمپارتمنت کسته مطلب منیم زو کیبین که مطلب جنرال موساش داد منیم زو دبا که دازر که مونگه منیم زو دبه ترین که جنرال موساش داد وزیم کسته منیم زو کمپارتمنت کسته هم سفر جنرال موسا مشه باز او دو که منی ترین مشتم باز یک جلوس هم کسته بوده یک ریزه جلوس هم رایز بوده که اونا کسته ناراض ده کسته اور کسته رخصتی من یادم را بس جنرال موسا گور کسته ما نو آدم را ما میشناختم نمی هندو که مطلب چیزه گاندی که پشتت و نه ما خبر بودم که کجا یه منزل چه خبری بازو کسته بله سیت که میشنه دیگه جنرال موسا ما از شخصیت ازی کسته کافی زیاد متاثر شدم بس نیم گیت اور کسته نو مرتکه کسته گپ میزنه نه جنرال موسا کسته گو گپ میزنه بس لیکن بعد از نیم گیت اور یو گو بسیار تر غیر متوقعانه کسته بازو کسته و مرتکه خود خورا تعارف خورمونه مگر نام از ما کسته ستیا ناراین سینگ است و از ما از بعد از جنرال موسا پرسان نکی یکی است کجا موره و جنرال موسا کم درباره مشخصات و مشخصات متمنی فوج چیرنگ رنکینگ در و غیره کسته و قصدن کسته مگم چه جنرال موسا طرف راولپنڈی ری د جایزی که بگم طرف راولپنڈی ری نم بزم تر ارادتا نم تر قصدن کسته مگم طرفی پاکستان کسته ریم الان که تاوال پاکستان وچم جور نشته تاوال آزاد نشته چرکی سی پیش از 14 اگست را کسته درو بیان شد درو منه دیگه مگم ما از خاطر زیست قصدن گفتم که در جای راولپنڈی ما کسته لفظی پاکستان استعمال کردم که میخواست مطلب ریاکشن ازی شخص را کسته بینگرم بازی مرتکه کستم بود بسیار طبقات تکبر کسته و امو تر کسته که مطلب چیزه کسته در خود راستی کسته مطلب در رایتیس ولا کسته پوزیشن گرفته جنرال موسا پرسان نموگر آیا مطلب تو خوشحال استی که مطلب در پاکستان کسته جور میشه و آیا ایرا سوچ کده مطلب تصور کده که مطلب تو چی رنگ معاشی و دیگر رنگ مسائل کسته تو در پاکستان کسته قد از روی دروی میشی باز جنرال موسا د جواب زیو میگه که است یک قدرتی عمل است که ما مطلب خوشحال میشم چرکی ما دیگه کسته یک فوجی برای کرایه کسته ما نمونم یعنی مطلب ما یک مرسینری نمونم بلکه ما کسته در عنوان یک انسان آزاد کسته از خود ملک دارم از خود مردم کسته دارم و او مشکلاتی که مطلب گفت ذهنی از یادم است او مشکلات مگر پیش آمد اونا کسته مشکلاتی قابلی حل خواهد بود باز از وقت مگه این قسم مسائل کسته و این قسم مشکلات کسته مورد جور کدو یکو ملک کسته روک نمیتنه باز امو تر مگه مطلب تر که فوجی از خود یک استایل در که اگر بلیش اتیک شد باز اونا کسته کانتر اتیک منه باز مگه امو تر کسته جوابی حمله که دازو پرسان مگه چرا اونا کسته شهریای برطانوی کسته د عنوان سربرای ملک یعنی د عنوان سربرای ایندین کسته قبول کرده بس جنرال موسا هم گیی کانتر اتیک رس خاطر ازی کرده که مطابق د ذهن خاطر سوچ میکرد که شاید این مرتکه کسته شرمنده شنه لیکن اون بسیار قد اعتماد جایزی که شرمنده شنه بسیار قد اعتماد کسته جنرال موسا کسته جواب میده که مگه پوزده صوبی پوزده اگست کسته لارد ماونت بیتن کسته با عنوان سرونت ایندیا کسته د عنوان خدمتگار ایندیا کسته د حیثی گورنر جنرال کسته پرچمگوشایی رمونه باز او کسته جنرال موسا میگه تو تا هنوز کسته جوان استی و مردمایی که هم عمر است تو استه د باید کسته درباره ازی معاملات کسته بسیار چیزایی کسته باید یاد بگیره
بعد از این مطابق که دیسکشن شکسته مگه تا دهلی رکسته لهجه مو بسیار در نرم لهجه یا در آرام لهجه کسته مو بندار کردی. بعد از امبالا کسته امبالا مطابق علاقه دمانی اندیه کسته از بعد مگه ما محسوس کردم که از خاطر نسلی فسادات که شده. نسلی فسادات اینجا مطلب از ماست که جنگ منی هندو مسلمان و سیکا کسته از خاطر از این نسلی فسادات کسته حالات بسیار کشیده و خبر شدم که مسلمانان کسته در اینجا بسیار زیاد نقصانات کسته بال کردن و از ترس کسته کلو کسته دیهاتای خورونایی لکدن و در کمپا کسته در مهاجر کمپا کسته اونا پناه آورده. می که مردم خانه خیلی که در طرف مهاجر کمپا مورم که در دم رابلیز نکسته حمله میشه و حتی در مهاجر کمپا کسته جانز نکسته در خطر است. باز جنرال مسایر مگه مطلب در چندن اهم ریلوی استیشن کسته یز ترین تام شه تا که مطلب هر چقدر ممکن است درباره حالات کسته خبر شنه کم انفرمیشن کسته جمع کنه. باز در 12 اگست کسته ای در راولپنڈی کسته میرسه. وقتی که مطلب در راولپنڈی میرسه از بعد از زمادو کسته مو ایریا هید کوارتر کسته اوره مطلب انفارم مونه و سیک افسر که مطلب در اونجی در راولپنڈی تعینات و در جنرال موسی باید ور کسته ریپلیس مکده یا جایگزین از او کسته مو شده و آلریدی کسته مطلب کا پیشگاهی ترین ولی تروی ترین کسته استیشن رای لکده دوگاه خود خوره در اندیا رفتد و در جای از او کسته یک برتیش افسر کسته تعینات شده. مطلب تا جنرال موسی میرسه گاو کسته او سیک افسر رفتد در جای از او کسته کودن برتیش کسته تعینات شده دیگه جنرال موسی کسته پیش ایریا کماندر کسته نارگینه و ایریا کماندر جنرال موسی که فیلال کسته اینجا گو پست خالی نیه گو نشست کسته اینجا خالی نیه دیگه همزو خاطر کسته ما باید جنرال موسی برای گو چوتی بوره دیگه تا که میلیتری سیکرٹری کسته در جنرال هید کوارتر برای زی کسته گو وظیفه کسته پیدا کنه. مگه در زی صورتحال دیگه مگه گو چاره نداشتم سوای زی که مطلب درخواست برای چوتی بدم دیگه بعد از پرچم گشایی کسته توسط کماندر این چیف کسته ما کسته برای رفتو طرفی کویته کسته تیاریای خور کسته کردم. بزبط کسته کم درباره تقریب پرچم گشایی مگم برای تقریب پرچم گشایی کسته افسرها در روزی 14 اگست کسته 9 بجه در یک دنه پیراخ جگه در جنرال هید کوارتر زی راولپنڈی کسته اونجا جمع میشن. بس مگه یک کسته یک دنه بهترینی بسیار خوب روز بود چه باز افسرها کسته بلیزی پرچم که مطلب بلیزو نشانی دو تلوار بود مطلب شما گر چیزه کسته پرچمی آرمی والا کسته گر وش کده باشین رنگی پرچم پاکستان تا گرین پرچم داره بلیش کسته داره دو دنه تلوار کسته تر کراس کده ای دباره ازو کسته مگه افسرها کسته دباره ازی پرچم کی بلیش کسته نشانی دو تلوار بود وایی پرچم کسته در بلی گاڑی ازی کماندر این چیف کسته داشتد میگود بسیار نازیاد متجسس بودن چرا که اونایی پرچم را کسته ازی پیش کسته اوش نکدادن. باز ایر دی کمپ پی کماندر این چیف کسته برای از ناو وضاحت نکی مطلب ازی پرچم کسته چیز است. دیگر روز شی باز جنرال موسی طرفی کویته کسته را یمشه از خاطر ازی که مطلب مهاجرین در اومدی پناهگزینا که مطلب از اندیا آمده دینا زیادتر بلی ترین کسته و از خاطر ازی پناهگزینا کسته ترین کسته حتی از او استیشنایی که باید ترین استاده نم شدم کسته بسیار زیاد معطل مشد. تیمای شام تیم کسته ترین کسته در مونتگومری کسته او زمان مطلب یالی ساهیوال یالی که مطلب ساهیوال است او زمان کسته نامشی مونتگومری بوده کسته یک گروه پلیس کسته در بلی استیشن کسته اینجا موجود بوده. دیگه جنرال موسی از نو پرسان موقعی که مطلب چرایی علمالی ترین خو آلریدی مطلب پلیس است در ترین کسته خود یک پلیس داشته که مطلب برای تحفظ ازی ترین کنه. باز چرا ضرورت ازی موشه که اضافی پلیس کسته در اونجا بلی ترین استیشن کسته باشه. دیگه باز جنرال موسی ما خبر شدم که لوکل انتظامیه کسته اونا گو انفرمیشن حاصل کرده مطلب گو اطلاع اونا رو داشته که جته های مطلب مردم های گروه ها کسته از او سایت بارر کسته یعنی مطلب از طرف اندیا کسته اونا میخواهده ولی ازی ترین ها کسته عمله کنه. دیگه همزو خاطر در بنیاد ازی اطلاعات کسته اینا درو پیشگی در احتیاطی ولا اقدامات درو مکد. دیگه باز در لاهور ساهیوال و رایوند کسته در این علاقه کسته
ریلوی استیشن ها که است دزی ریلوی استیشن حالات که است بسیار زیاد کشیده بود از خاطر از که مردمای از مو مثلا مردمای از مو اینجا مسلمان ها که است دزی علاقه که است میخواستن اینا انتقام که است بگیرن باز ترین که است 12 گنته لیت د کویتا میرسه د کویتا هم که است نسلی فسادات که است شده بوده بعضی غیر مسلم خاندانا که است کویتا را که است ایله کده بوده باقی مندام که است در اونا تیاری میکردن که شهر را که است ایله بده دمزی حال که است انتظامی کویتا که است اینا مطلب صحیح تحفظ داده بودن مطلب کویتا حالات چه قص بد نبوده قص کی دیگه جای بوده چرکی لوکل انتظامی و نه غیر مسلمان هم قص تحفظ میداده پیش از اینکه مگه چوتی ما خلاص شونه میلیتری سکرتری که است چیزا را هدایت میده جنرال موسی که او که است در ملیر بوده ملیر شما در خبرین که در کراچی است و به عنوان سکرتری ادجوتنت که است و کوارتر ماستر جنرال هدکوارتری اشتمنا دیویژن که است چارج رو بگه لیکن مگه این تعیینات که است چند روز بعد که است کنسل شد در جای که است جنرال موسی که است در عنوان جنرال استاف آفیسر که است فرست گرید در لاهور که است تعیینات میشه مگه اگرچه مگه ما تعییناتی را که است خوش نبودم لیکن خبر نبودم که در لاهور که است ما قد چی رنگ مشکلات که است روی میشم چرکی مهاجرین در میاد پناه گزینان که است در اونجا میاد دیگه مز خاطر وایرم گفت ما خبر نبودم که چرکی مرا از ملیر که است در لاهور که است تبادله زی که است شده افسری اسبق که است مطلب مو افسر که پیش از جنرال موسی از پوزیشن که است پوستینگ بوده جنرال موسی رفته اور که است ریپلیس کنه جایگزین از اوشنه یک دانه بریتیش افسر بوده که از ایندیان آرمی مدیکال کور بوده تعلق از که است از ایندیان آرمی مدیکال کور بوده جنرال موسی مایر که است بسیار زیاد خوب میشناختم چرا مطلب مدیکال افسری از او بتالین بوده که اینا که است دوران جنگ میدلیست یا خاورمیانه مطلب در دوران که نه در نورت افریقا که رفته ده در منیز بتالین که جنرال موسی سی فوج بوده و زیمی افسر انگلیس که است منیزو که است مدیکال افسر از بتالین بوده دیگه ایریا کماندر هم که است یک دانه بریتیش افسر بوده مطلب پاکستان جوش بوده دیگه مطلب بعدم توالی بریتیش افسر انجام که است در منیش بوده خب اما بعد از اینکه ما مطلب چارج وظیفه خود گرفتم خبر شدم که از خاطر قتل عام مسلمانان در او طرفی بارڈر که است ضرورت تحفظ کاروانایی که طرف پاکستان مایا است مطلب کاروانای مسلمانی که طرف پاکستان ما در نام است بله شامل شد دینا بود مو که است خبر شدم که ضرورت تحفظ از نه است دیگه و امتر که است ضرورت از انتظامات هم است که مطلب مهاجرین یا پناهگزینایی که اونا میمد در سر بارڈر که است دیگه اونا که است باید اینا اندرون ملک مبرد تا که اونا که است آبادکاری شونه بس میگفت فضا ماحول در زمان که است در جور شد که مردم میخواست که باید یا که کماندری فوج معنی یک علاقه که است او یا باید مسلمان باشه اگر مطلب تا پاسیبل نبود که مطلب کماندر از علاقه مسلمان باشه کم سے کم سینیر استاف از او که است باید مسلمان باشه تا که مفادات از نار خیال چر که است اشته بیتنه بس میگه مرحوم قائد ملت که است کماندر ان چیف را هدایات جاری کرده که مناسب انتظامات کنه تاکه مردمان تسلیش نه مطلب از انتظامات علمی است که مطلب یا که مطلب کماندر از علاقه که مسلمان باشه یا که مطلب اگر پاسیبل نه اگر وہ انگلیس هی ممره بس باید که سینیر استاف باید کو مسلمان باشه مقصد دیگه بینی است بس دیگه پیش از اینکه انډیا تقسیم شونه انګریز مطلب حکومت اونا که است گو بندوبست کده بود که مطلب بارڈر که است سر بارڈر تحفظ شونه بس برای زو که است اونا چیکار کرد که یک پنجاب باونڈری فورس که است جوړ کړ که مطلب که است پنجاب باونڈری فورس که است منیزی هم که است فوجیای انډیا بودن که است هم منیزی که است از پاکستان بودن یعنی اردو ملک مشترکه یک فورس که است جوړ کړ د نام پنجاب باونڈری فورس که است مقصد از این باونڈری فورس ای بود که مطلب اینا اینجی لاین آرڈر که است امنیت را دمانی علاقه برقرار بیله و هم که است مهاجرینی که یا مطلب پناهگزینایی که از انډیا د پاکستان میمادن یا بنای پاکستان ریلم کدن طرف انډیا مرفتن اینا که است حفاظت چر که است کنه لیکن وقتی که
لیکن گویی فورس کست بنیادی ذمہ داری خود کست ادا کست نمکد بزمزو خاطر کست ای فورس را کست اینا دیسپند ونه یعنی متوی فوج را کست منحل کست منه بزمزو خاطر بزینا کست چکار نکی فوجی که مطلب ده اینجی آلریدی تعیینات بدم مثلا فوجی که ده لاهور تعیینات بدم مترگم کست ده اون فوجی که او طرف باردر دمنی علاقه پنجابی انڈیا کی گنا بوده اینا مطلب یک نوع تشکیلات کست سخوتو جوانی فوجی هر کست ای پنجاب باوندری فورس اینا منحل نه بزی فوجی کست اینا کست ذمہ داریش میگیره هدکوارتر ایزی فوجی که مطلب اینا کوشش نکه ما تحفظ بده مردواره اینا هدکوارتر ایزنا تر انڈیا والا سیٹ کست اونا ده امرتسر بده و از پاکستان والا سیٹ کست هدکوارتر ازنا کست ده لاهور کست میشه و بنیادی ذمہ داری ازنا اینا بود که مطلب نه صرف حفاظت کنه و انتظامات کنه و چیزا کنه مطلب رولی جنرال موسی گنانی بود که مطلب نه صرف اینا که چیزا نه مسلمانان را کسته که پناه گزینا مایونا تحفظ شکنه اونار مطلب جای بجای کنه مطلب آبادکاری از نار کنه بلکه انتقال غیر مسلمانان پناه گزینام بود که اونار مثلا تاثری باردر را کسته بوبره خب دیگه باز چیکار میشه باز مطلب جنرال موسی در او که بمزیر کسته میزنه که مطلب مگه پنجاب باوندری فورس کسته نه صرف کسته اینا تحفظ نداده دم رول خور کسته نداده تو ذمہ داری زویم بود که مطلب اونا خوراک بده و چیزا کنه مگوتی پناهگزینان نه خوراک دادد نه تحفظ شده نه چیزا دادد دیگه مزو خاطر فوجی که مطلب فوج پاکستان که مطلب در لاهور بوده دیگه اینا کسته فوجیار بازی از اینا بازی گروه های از نار باز کنتینجنت از فوجی پاکستان را کسته نادمانی علاقه انډیا را اینا مثل امرتسر گورداسپور و فیروزپور کسته اینا هم گنج فوجی پاکستانی را کسته را اینا تاکه اونا وزو پناه گزینای مسلمانان را کسته ده حفاظت طرفی پاکستان کسته بیره چپتر طوال ختم نشته چپتر کسته کافی دور دراز است چرکی ویدیو کسته کافی لینک دیم شما ایمینچ کسته اول نه حصی زیر بانم نیکست حصای امزی چپتر را کسته اما کسته انشالله در من ویدیو های آینده کسته قدر شما شیر منم یک جهان تشکر شما خوش بست